مردم را با لقب صدا مکن. روز و شب از الله به قدر توان معذرت خواهی بکن. الله را همیشه ناظر خود بدان. لذت گناه را فانی و رنج آن را طولانی بدان. بدون تحقیق قضاوت مکن. اجازت ندهید که نزد شما از کسی دیگر غیبت شود. صدقه بده و چشم به جیب مردم مدزد. همیشه آماده ای مرگ باش، زیرا مرگ یک باره به سراغت می آید. سعی بکن که تا بعد از خود نام نیک به جای بگذاری. دین را به مردم سخت مگیرید. با علما و دانشمندان ارتباط برقرار بکن. انتقاد پذیر باش. مکار و حیله‌گر مباش. همیشه حمایت کننده ای مستضعفان باش. اگر بدانی که فلان شخص به تو قرض نمی دهد، از وی تقاضای قرض مکن. نیکوکار بمان. خود را نماینده الله در امر دین بدان. فحاش و بدزبان مباش. بیشتر از طاقت خود عبادت مکن. همیشه با خلق الله رحمدل باش. با قرآن آشنا باش تا می توانی به دنبال حال و احوال مردم باش. گریه نکردن از سختی دل است. به خاطر ملائم شدن دلت همیشه سر یتیمان را سیله بکن. سختی دل از گناه زیاد است. گناه زیاد از آرزوهای زیاد است. آرزوهای زیاد از فراموشی مرگ است. فراموشی مرگ از محبت به مال دنیاست. محبت به مال دنیا سرآغاز همه خطاهاست.